مسئله 365. توی این مسئله یک لوله‌ای داریم که یک وزنه 400 کیلوگرمی بهش وصل آویزونه و این مجموعه با 3 تا دونه کابل به دیوار متصل شده. میگه عکس‌العمل تکیهگاه او رو پیدا بکنید. تکیهگاه او هم از نوع گوی و کاسه‌ای هست، یعنی فقط مؤلفه های X داره به عنوان عکس‌العمل. خب برای اینکه بتونیم مؤلفه های نیروها رو توی نقطه او پیدا بکنیم، اول لازمه نیروها رو توی کابل ها پیدا بکنیم. ما یک کابل BE داریم که به این شکل هست، نیروش هست FBE. یک کابل BD داریم که یک نیروی این اندازه این جهتی داره و خب میتونیم این نیرو رو بیایم و تجزیهش کنیم. اگر تجزیهش کنیم یک مؤلفه عمودی در جهت Y پیدا میکنه و یک مؤلفه افقی در جهت X. چون این طول 2 متر هست، این طول هم 2 متر، پس زاویه این نیرو 45 درجه خواهد بود. پس میتونیم مؤلفه افقیش رو بنویسیم، مؤلفه در جهت زدش رو بنویسم FBD مثلا کوسینوس 45 درجه و مؤلفه عمودیش رو می نویسم FBD سینوس 45 درجه. اینجا بنویسمش FBD سینوس 45 درجه. خب کابل آسی یک کابل هست که به صورت 3 بعدی وصل شده. میبینید یه فاصله با محور وای داره. کابل آسی قاعدتاً مؤلفه هاش به این شکل خواهد بود، یکی در جهت Z خواهد داشت، یکی در جهت Y خواهد داشت، یکی هم در جهت X یا بگیم منهای X بهتره، چون نقطه C سمت چپ محور Y ها قرار داره. خب برای اینکه بیام و این مؤلفه ها رو پیدا بکنم، مؤلفه های در جهت X، Y و Z F آسی رو پیدا بکنم، لازمه که اول نیروی کابل آسی رو به صورت مؤلفه‌ای بنویسیمش. خب میام من خود بردار آسی رو بنویسم. بردار آسی رو اگر بنویسیم از نقطه A به سمت نقطه C حرکت کنیم، از نقطه A به سمت نقطه C حرکت کنیم. خب از این سمت اول بایستی برم به اندازه 2 متر در جهت منهای K، پس میذارم منهای 2K. بعد از این نقطه میام بالا در جهت Y حرکت میکنم به اندازه 1 متر، پس میذارم به اضافه 1J و بعد از این نقطه اگر به این نقطه بخوام برسم بایستی به اندازه 1 متر در جهت منهای X حرکت کنم، پس میذارم منهای 1I. خب این بردار آسی. اگر من بخوام اندازه بردار آسی رو حساب کنم، لازمه که بنویسم رادیکال 2 به توان 2 به اضافه 1 به توان 2 به اضافه 1، پس اندازش میشه رادیکال 6 و بردار آسی تقسیم بر اندازه آسی میشه بردار 1 کش. پس من مقدار آسی تقسیم بر اندازه آسی رو می نویسم که بردار 1 باشه، میشه منهای 1 به رادیکال 6 و به اضافه با منهای 1 به رادیکال 6 I به اضافه 1 به رادیکال 6 J منهای 2 به رادیکال 6 K. خب این میشه اندازه بردار آسی و خب نیروی آسی میشود F رو من اگر بخوام به صورت برداری بنویسم میشود F آسی ضرب در اندازه بردار 1 یعنی 1 به رادیکال 6 I به اضافه 1 به رادیکال 6J و منهای 2 به رادیکال 6K. پس اندازه بردار رو در جهت I و J و K به دستش آوردیم. این همون اندازه های بردار در جهت I و J و K هست که اینجا داریمش. خب حالا میخوام این مقادیر نیروها رو پیدا کنم. این مقادیر نیروهایی که الان اینجا داریم، یکی این سه تا مؤلفه نیروی آسی رو و یکی هم مؤلفه BD رو و یکی هم FBE رو بایستی پیداش بکنیم. خب برای این منظور میام و حول نقطه یا محورهایی که به نفعمون هست برای اینکه بتونیم مقادیر نیروها رو پیدا کنیم گشتاور میگیرم. مثلا من میام حول نقطه Z که حول محور Z گشتاور میگیرم. اگر حول محور Z گشتاور بگیریم، این سه تا نیرو از این محور میگذرن، پس به ما گشتاوری نمیدن، پس این سه تا نیرو حذف میشن. دیگه چی؟ این دوتا مؤلفه ها هم چون موازی محور Z هستن هیچ گشتاوری به ما نمیدن و فقط مؤلفه در جهت Y باقی میمونه و این نیروی وزن
که میتونه با گشت آور حول این محور OZ که در نظر گرفتیم این مقدار مؤلفه عمودی رو پیدا بکنیم. پس من میام مینویسم سیگمای M حول محور OZ برابر با 0. خب اگه حول محور OZ گشت آور بگیریم اینها مؤلفه ها هست میشه، این دوتا مؤلفه هست میشه، فقط این مؤلفه باقی میمونه. خب می نویسمش میشود F BD سینوس 45 درجه ضرب در بازوش هم این طول هست که هست 1.5 متر، 2.75. پس ضرب در 1.5. خب این بایستی با وزن که به صورت به این شکل حول محور OZ ایجاد گشت آور میکنه برابر باشه. پس میشه برابر با 400 ضرب در 9.8 ضرب در بازوش هم که 75 هست. 75 هم بازوش هست. خب میتونم از این رابطه مقدار FBD رو پیدا بکنیم. FBD مقدارش میشود، مقدارش رو حساب کنیم، میشود 2772 نیوتن. این FBD. خب حالا میخوام برم سراغ بقیه مؤلفه ها. من FBD رو پیدا کردم، پس این BD رو داریم. الان این مؤلفه هم مشخص شده، FBD به دست اومد. خب حالا بریم سراغ گشت آورگیری حول یه محور دیگه. مثلا میتونیم برم گشت آور رو حول محور X این بار بگیرم. اگر حول محور X گشت آور بگیریم ببینیم چیا هست میشه. خب دو تا مؤلفه اینجا داریم، این دو تا مؤلفه هست میشه. این مؤلفه عمودی گشت آور به ما خواهد داد حول محور X. این مؤلفه هم هست میشه. این مؤلفه افقی این هم موازی محور X هست میشه. پس این مؤلفه ها هست میشه. چیزی که باقی میمونه یکی مؤلفه عمودیه که مقدارش رو الان داریم چون FBD رو پیدا کردیم و یکی هم این مؤلفه عمودی. خب میتونم با استفاده از این مؤلفه عمودی آسی مقدار نیروی آسی رو پیداش کنم. خب پس من می نویسم سیگما M حول محور OX برابر با 0. خب این مؤلفه ها از X میگذرن، این مؤلفه از X میگذره، این مؤلفه موازی X اصلا گشت آوری به ما نمیده. چی باقی میمونه؟ این دوتا مؤلفه باقی میمونه و نیروی وزن که بایستی با هم دیگه در تقابل باشن. خب می نویسم مقدار این مؤلفه که هست FBD ضرب در سینوس 45 درجه ضرب در بازوش هم که طولش 2 متر هست ضرب در 2 متر به اضافه این مؤلفه C. این مؤلفه در جهت Y هست اگر دقت بکنید. خب مؤلفه در جهت Y آسی چی میشه؟ مؤلفه در جهت Y آسی میشه این ترم ضرب در ترم 1 به رادیکال 6 J. پس میشه به اضافه با F آسی ضرب در 1 به رادیکال 6 ضرب در بازوش هم که این طول هست مقدارش هست 2 متر ضرب در 2 متر. خب این ضرب درها رو من بایستی پاکش کنم. من این رو از اول بنویسم که ضرب درها پاک بشه. این ضرب درهایی که توی شکل گذاشتم خیلی خوب. اگر که حول OX گشت آور بگیریم مؤلفه های افقی هست شد، این مؤلفه هم هست شد، فقط این دوتا مؤلفه باقی مون. خب من این دوتا مؤلفه رو می نویسم مؤلفه FBD ضرب در سینوس 45 ضرب در بازوش رو داشتیم 2 متر ضرب در 2 متر به اضافه این مؤلفه عمودی که هست F آسی ضرب در 1 به رادیکال 6 مؤلفه عمودیش این ترم هست ضرب در بازوش هم 2 متر هست. این طول این نیرو گشت آوری رو ضرب در 2 متر ایجاد میکنه. خب این بایستی با نیروی وزن که هست 400 ضرب در 9.8 ضرب در خب نیروی وزن هم حول OX داریم گشت آور میگیریم پس ضرب در 2 متر بایستی برابر باشه. ضرب در 2 متر برابر باشه. خب این دوها از طرفین ساده میشه. مقدار FBD رو اینجا دارم میتونم جایگذاری بکنم و مقدار F آسی رو به دست بیارم. پس F آسی از این رابطه به دست بیارم. مقدار F آسی رو اگر حساب کنیم مقدارش میشود تقریبا 4800 نیوتن. این هم مقدار F آسی. خب
دیگه چی باقی مونده؟ من مقدار FBD رو پیدا کردم، مقدار FAC رو هم پیدا کردم که میتونیم ضرب کنیم تو مؤلفه هاش و خود نیروی آسی رو پیدا بکنیم. یه مؤلفه دیگه باقی مونده، اون یک نیروی دیگه باقی مونده، اونم نیروی BE هست. برای نیروی BE میام و گشتاور میگیرم حول محور باقی مونده. ما حول OZ گشتاور گرفتیم، حول OX هم گشتاور گرفتیم، بیایم حول OY گشتاور بگیریم و مساوی 0 قرار بدیم. حول OY یعنی محور عمودی. اگه گشتاور بگیریم چیا حذف میشه؟ ببینیم یکی مؤلفه رو به وای حذف میشه، این مؤلفه رو به وای هم حذف میشه. پس این حول محور وای اگر گشتاور بگیریم این مؤلفه حذف میشه، این مؤلفه حذف میشه، این مؤلفه از محور او وای میگذره دوباره حذف میشه و چی باقی میمونه؟ این دوتا مؤلفه ها باقی میمونن و این مؤلفه این سمتی هم باقی میمونه. مؤلفه وزن هم حذف میشه چون خود وزن هم رو به پایین هست و موازی محور وای هست. خب پس من 3 تا مؤلفه دارم که این 3 تا مؤلفه رو بایستی با هم برابر قرار بدم. خب مقدار گشتاور رو بنویسم، میشود FBD ضرب در کوسینوس 45 درجه ضرب در، خب بازوش یعنی فاصله تا محور وای ها میشود 1.5 متر، پس ضرب در 1.5 به اضافه، خب یه دونه FBE هم داریم، پس میشود به اضافه FBE ضرب در بازوش هم همون 1.5 هست. از اون طرف من مؤلفه افقی در جهت X مقدار FAC رو دارم، این در جهت X هست. در جهت X هم مقدارش این مقدار هست که این منهای 1 تقسیم بر رادیکال 6. خب بره اون طرف تساوی مثبت میشه، پس میشه ضرب در FAC ضرب در 1 تقسیم بر رادیکال 6 ضرب در بازوش هم این مقدار 2 متر هست، پس ضرب در 2. خب مقدار FAC رو داریم اینجا 4800، مقدار FBD رو داریم 2772 و میتونیم مقدار FBE رو ازش به دست بیاریم. خب اگر این رو حساب بکنیم مقدار FBE مقدارش میشود 652.6. خب الان مقدارهای مقدار نیروها رو کامل به دست آوردیم. خب حالا بیام برای این عضوی که اینجا داریم، اینها رو من تمیزش بکنم. برای این عضوی که داریم همه نیروها الان به این شکل هست. ما یک نیروی افقی از این سمت داریم، یک نیروی کج داریم که این تجزیه میشه به این مؤلفه ها. پس من 2 تا مؤلفه هاش رو بنویسم، این 2 تا مؤلفه هاش، و پس این شد FBE، یکی از مؤلفه ها شد FBD کوسینوس 45، مؤلفه عمودی شد FBD سینوس 45. اینجا هم مؤلفه در جهت X داشتیم، مؤلفه در جهت Y داشتیم و مؤلفه در جهت Z. 3 تا مؤلفه رو اینجا داریمش. خب حالا اینجا توی نقطه O هم چون مفصل گوی کاسه‌ای هست 3 تا دونه عکس العمل خواهیم داشت که میتونیم اسم گذاری بکنیم عکس العمل ها رو، FX، FY و FZ. خب حالا میام برای میله OAB، برای این میله تعادل استاتیکی می نویسم. به چه شکلی؟ میگم که لازمه که سیگما FX برای این میله برابر با 0 باشه. خب ببینیم در جهت X چیا داریم ما اینجا. در جهت X ما یک نیروی FX داریم رو به سمت راست، پس مقدار FX رو داریم. دیگه چی داریم؟ یک نیرو هم مؤلفه افقی رو داریم برای قسمت آسی، برای کابل آسی. پس FX برابر با مؤلفه افقی کابل آسی. خب کابل آسی مؤلفه افقیش میشه منهای 1 به رادیکال 6، چون درچه منفی بردیمش اون طرف تساوی مثبت میشه F آسی ضرب در 1 به رادیکال 6. خب F آسی رو داشتیم مقدارش رو 4800 تا، پس میشه 4800 ضرب در 1 تقسیم بر رادیکال 6. خب میتونیم F آسی رو به این طریق میتونیم Fx رو به این طریق پیدا کنیم. Fx مقدارش میشه 4800 تقسیم بر رادیکال 6 میشود 1900 و تقریبا 60 نیوتن. این F
x. خب حالا بریم سراغ f y. در جهت y چی داریم؟ در جهت y پس سیگما f y برابر با 0. در جهت y چی داریم؟ یه f y رو به بالا داریم، این f y. دیگه چی داریم؟ یه دونه مؤلفه عمودی رو به بالا داریم، پس می‌نویسم به اضافه مؤلفه عمودی هم f bd سینوس 45 درجه است. f bd سینوس 45 درجه. خب دیگه چی؟ یه مؤلفه عمودی هم توی نقطه آسی داریم که مقدارش 1 به رادیکال 6، پس میشه به اضافه با f آسی ضرب در 1 به رادیکال 6. این هم مؤلفه عمودی در جهت وایش و این بایستی بشود 0. خب میتونیم مقدار f y رو از این رابطه به دستش بیاریم. خب مقدار f y رو حسابش کنیم. f bd رو داریم، مقدارش رو چقدر؟ f bd رو اینجا داریم 2772. f آسی رو کجا داریم؟ f آسی هم اینجا هست 4800. پس f آسی و f bd رو داریمش، میتونیم مقدارش رو حساب کنیم. خب حساب کنیم مقدارش رو، میشه 2772 ضرب در سینوس 45 درجه. یه نیروی دیگه هم داریم، این رو فراموش کردیم بنویسیم. یه نیروی دیگه هم داریم در جهت y، اون هم نیروی وزن هست. نیروی وزن هم در جهت y هست، پس منهای نیروی وزن یعنی منهای 400 ضرب در 9.8 هم بایستی به رابطه اون اضافه کنیم، مساوی 0 قرار بدیم. خب حالا میتونیم مقدار f y رو پیدا کنیم. میشه 2772 ضرب در سینوس 45 به اضافه 4800 تقسیم بر رادیکال 6 منهای 400 ضرب در 9.8. مقدارش می شود f y می شود 0 تقریبا. من عدد منهای 3 رو در آوردم ولی این به خاطر خطای روند کردنه. مقدار f y می شود 0. خب حالا بریم سراغ f z. برای f z هم می نویسم سیگما f z برابر با 0. خب در جهت z چی داریم؟ در جهت z یک مقدار f z دارم، پس می نویسم f z. دیگه چه مقداری داریم؟ یک مقدار f be دارم خلاف جهتش، پس میذارم منهای f be. یک مقدار f bd کوسینوس دارم خلاف جهتش، پس میذارم منهای f bd ضرب در کوسینوس 45 درجه. یک مقدار x هم مؤلفه آسی داره که این مقدار هست، پس منهای با f آسی ضرب در 1 به رادیکال 6 و دیگه مؤلفه‌ای در جهت x ندارم، مساوی با 0 قرار میدم. خب f be رو مقدارش رو داریم، f be مقدارش هست 652 و 6 دهم. f bd رو هم مقدارش رو داریم 2772 هست 2772. f آسی رو هم مقدارش رو داریم که 4800 هست 4800. خب حالا میتونیم مقدار f z رو حساب کنیم. همه اینها منفی هست، میره طرف راست تساوی مثبت میشه، پس من بنویسم 652 و 6 دهم به اضافه 2772 ضرب در کوسینوس 45 به اضافه با 4800 تقسیم بر رادیکال 6. مقدار f در اصل z می شود f z می شود 4573. یک مرتبه دیگه حسابش کنم، یه 652 و 6 دهم f be رو داریم، یه دونه 2772 ضرب در کوسینوس 45 داریم و یه دونه هم 4800 تقسیم بر رادیکال 6 داریم، 4573 تقریبا. این هم f z که مؤلفه z نقطه او میشه. این میشه محاسبه همه نیروها و عکس العمل‌ها برای نقطه او.